سلام به همگی، به کانال آشپزی دلچسب خوش اومدین. امروز میخوایم با هم کوکوی مرغ زعفرونی درست کنیم که فوق‌العاده خوش عطر و طعم و بی‌نظیره. خیلی هم راحت و سریع آماده میشه. بریم با هم ببینیم. موادی که لازم داریم شامل فلفل دلمه‌ای رنگی که من از نصف فلفل دلمه‌ای زرد و نصف فلفل دلمه‌ای قرمز استفاده میکنم. پیاز 1 عدد برای پختن مرغ، آرد سفید 2 قاشق غذاخوری، سیب زمینی متوسط 4 عدد، نصف سینه مرغ کامل، زعفران غلیظ دم کرده حدود 2 قاشق غذاخوری، تخم مرغ 2 عدد، نمک 1 قاشق مرباخوری، فلفل سیاه نصف قاشق مرباخوری، پودر سیر 1 قاشق مرباخوری، پاپریکا 1 قاشق مرباخوری و زردچوبه برای پختن مرغ 1 قاشق مرباخوری. البته میزان نمک و ادویه ها سلیقه‌ای هست و میتونید کم یا زیادش کنید. در صورت تمایل میتونید از 2 قاشق غذاخوری جعفری خرد شده هم استفاده کنید. برای شروع مرغ رو با مقداری آب، پیاز، زردچوبه و نمک میذاریم بپزه. روش پختن مرغ رو قبلا توی یه ویدیو گذاشتم که لینکش رو اینجا میذارم. سیب زمینی ها رو هم با آب و 1 قاشق مرباخوری نمک میذاریم آب پز بشه. حالا فلفل دلمه‌ای های رنگی رو خورد می‌کنیم. فلفل دلمه‌ای ها رو که خورد کردیم فعلا می‌ذاریمشون کنار و میریم سراغ مرحله بعد. سیب زمینی ها که پختن می‌ذاریم کمی از داغی بیفتن، بعد پوست می‌گیریم و پوره می‌کنیم. همینطور که در تصویر مشاهده می‌کنید مرغ کاملا پخته، ریش ریشش می‌کنیم. الان مرغا کاملا ریش ریش شدن. من کمی هم با کارد خردترشون می‌کنم. مرغ‌های ریش ریش شده رو به سیب زمینی هایی که قبلا پوره کردیم اضافه می کنیم. فلفل دلمه‌ای های رنگی رو اضافه می کنیم. دو قاشق غذاخوری جعفری خرد شده اضافه می کنیم. کمی مواد رو با هم مخلوط می کنیم و آرد رو اضافه می کنیم. زعفران رو هم به بقیه مواد اضافه می کنیم. نمک و ادویه ها که شامل فلفل سیاه، پودر سیر و پاپریکا هست رو اضافه می کنیم. حالا همه مواد رو با هم مخلوط می کنیم. در آخر هم تخم مرغ رو به بقیه مواد اضافه می کنیم. حالا همه مواد رو خوب با هم مخلوط می کنیم. من مجدداً مقدار کمی زعفرون اضافه می کنم که کوکوی جذابمون خوش رنگ تر بشه. الان مواد کوکوی خوشمزه‌مون آماده است. دستمون رو کمی چرب می کنیم و از مواد به اندازه دلخواه برمی‌داریم و بهش شکل میدیم. بعد از اینکه به کوکو شکل دادیم در روغن داغ سرخ می کنیم. برای سرخ کردن کوکوهای خوشمزه و زیبامون اول باید بذاریم روغن داغ بشه، بعد کوکوها رو در روغن قرار بدیم و با حرارت متوسط سرخ کنیم. روغن هم نباید خیلی کم باشه که کوکو وا نره. یک طرف کوکو که سرخ شد برمیگردونیم طرف دوم رو هم سرخ میکنیم.
وقتی هر دو طرف این کوکوهای زیبا و جذاب و سرخ کردیم میذاریمشون روی دستمال جاذب روغن که روغن اضافیش گرفته بشه. این هم از کوکوی مرغ زعفرونی خوشمزمون. این کوکو هم خیلی خوش عطره و هم خیلی خوش‌طعم. حتما امتحانش کنید. نوش جونتون. دوستان عزیزم ممنون از همراهیتون. لطفاً اگر این ویدیو رو دوست داشتید لایکش کنید، کانالمو سابسکرایب کنید و زنگوله رو بزنید که اگر ویدیوهای جدید گذاشتم با خبر بشید.